جلوی آینه خودمو میبینم، خیلی تغییر کردم، جدی جدی با روزه های تو خودمو پیر کردم. باور من اینه که همیشه تو زندگیمی من عوض شدم، ولی تو حسین بچه من عوض شدم، ولی حواست هست به موهای سفید سرم، چقدر انسان از گذشته شکسته ترم. حواست هست نوکرت داره پیر میشه، بخرم ببرم به حرم داره دیر میشه. دوست دارم دوست دارم دوست دارم ارباب، دوست حرومم باشه این دو کلمه رو خرج کسی دیگه باشه. دوست دارم دوست دارم دوست دارم دوست دارم دوست دارم. شب جمعه است، اولین شب جمعه ما سفر.